و ما الان با همه دلاوری و جنگاوری که داریم نیاز به شاه داریم. کشور شاه میخواد. این رستمی که من دیدم اصلا فیل و اژدها بود. دیدیم که رستم بالاخره بعد از جستجوی طولانی و آزمایش‌های متعددی که انجام میداد اسبی برای خودش پیدا میکنه، رخش. اسبی که اصلا قبل از اینکه مال رستم بشه رخش رستم صداش میکردن و همین نشون میده که داستان چه سرنوشت مفصلی برای رستم در نظر گرفته. به هر حال توی زابل و سیستان یک جشن بزرگی برگزار میکنن تا روحیه خودشون رو بالا نگه دارن و آماده جنگ جدیدی بشن که افراسیاب دوباره راه انداخته. زال و رستم لشکر و پهلوانان سیستانی رو آماده میکنن و به سمت ری و تهران حرکت میکنن، همون جایی که افراسیاب هم الان داره لشکرش رو به همون سمت میاره. وقتی که به حوالی تهران میرسن زال رو میکنه به بقیه پهلوانا و میگه ما پهلوانای قوی هستیم، منسجم هستیم، آماده جنگ هستیم، اما شاه نداریم. زو پادشاه خوبی بود، عدالت داشت، اما از دنیا رفته و پسری هم نداره که جانشینش بشه و ما الان با همه دلاوری و جنگاوری که داریم نیاز به شاه داریم. کشور شاه میخواد. و همون حرفی رو میگه که قبلا هم قبل از پادشاهی زو همین حرف رو زده بود. بعد رو میکنه به رستم و میگه ستاره شناسان به من خبر دادن که انسان صالحی هست، پادشاه خوبی است از نسل فریدون به اسم کیقباد. این شخص توی کوهستانهای البرز هست و سریع برو کیقباد رو بردار و اون رو با تمام احترام پیش ما بیار تا ما تاجگذاری کنیم و اون بشه پادشاه کشور. رستم هم همین کار رو میکنه، به سرعت خودش رو به البرز میرسونه و کیقباد رو به تهران میاره. کیقباد اول یک سان میبینه از اون ارتشی که داره، با پهلوانا یک مشورتی میکنه و یک آماری از ارتش و پهلوانان افراسیاب میگیره و بعد از یکی دو هفته تاجگذاری میکنه. در واقع زال تاج رو بر سر کیقباد میگذاره، همون مسئولیت تاج بخشی که قبلا هم بهش اشاره شده بود. همه پهلوانان اینجا هستن، قارن، رستم، زال، مهراب، پرچم بنفش، اون درفش کاویانی رو میارن و اون میشه نماد ایران و یک بیعتی با پادشاه جدید میکنن با کیقباد و حالا آماده جنگ با لشکر تورانیان میشن. لشکر ایرانیا دیگه الان خیلی منسجم و بزرگ هست و آماده جنگ با افراسیاب هست، برخلاف اون جنگ قبلی که ایرانیا غافلگیر شدن. روز جنگ فرا میرسه. قارن به عنوان یکی از پهلوانان بزرگ ایران به وسط جنگ میره، جنگ دلاورانه‌ای میکنه و رستم اینجا برای اولین بار جنگ واقعی رو میبینه، از نزدیک میبینه که قارن چطور دلاورانه داره میجنگه. اینجا جوگیر میشه رستم و پیش باباش میره، پیش زال و ازش میپرسه بگو افراسیاب کیه؟ افراسیاب کدوم یکیشون هست؟ چه شکلیه؟ چه لباسی میپوشه؟ چه تیپیه؟ من میخوام برم همین الان دستگیرش کنم و کشون بیارمش پیش پادشاه و اصلا جنگو همینجا تموم کنم. زال دست پسرشو میگیره و بهش میگه بابا جون آروم باش، این جنگ بزرگی هست، افراسیاب بزرگترین پهلوان تورانیان هست، زره و لباس فلزی به تن داره، پهلوان بسیار بزرگ و جنگاوری هست و اینجوری نیست که بری و بگیش و بیاریش و جنگ تموم بشه. در واقع زال داره این نشونی ها رو به رستم میگه که بهش تذکر بده و بگه اون پهلوان بزرگی هست، نرو سراغش. اما رستم بلافاصله میگه خیالت راحت، همینجا صبر کن و من الان میام و بلافاصله به میدان جنگ میره. افراسیاب از دور میبینه که یک نوجوانی سوار بر یک اسب بزرگی داره میاد. میپرسه این کیه؟ این کدومه که از پهلوانای ایرانی است؟ من تا حالا ندیدمش. و دیگران بهش خبر میدن که این نوه سام هست، اون گرز تکزخم دست رستم هست، الان از پدر بزرگش بهش ارث رسیده و این کسی که داره میاد رستم هست، نوه سام. رستم هم افراسیاب رو از دور میبینه و با توجه به نشونی هایی که پدرش بهش داده بود افراسیاب رو میشناسه، به سمتش میره و در یک چشم هم زدن کمربند افراسیاب رو میگیره و اون رو از روی اسبش بلند میکنه و همراه خودش میکشه تا به سمت لشکرگاه ایران ببره.
شانسی که افراسیاب میاره این هست که وزن زیادش و اون زور کشش رستم باعث میشه که کمربند افراسیاب پاره بشه و افراسیاب بیفته زمین و همین که افراسیاب زمین میخوره پهلوانای دیگه توران میان و دور افراسیاب رو میگیرن و اجازه نمیدن که رستم دوباره بیاد و آسیبی بهش بزنه. رستم هم همونجا افسوس میخوره که من باید به جای اینکه کمربندش رو میگرفتم زیر بغلش رو میگرفتم، کتفش رو میگرفتم تا از دست من نیفته. اما به هر حال خبر این دلاوری رستم به لشکرگاه ایرانیا میرسه. کیقوباد متوجه میشه، یک روحیه بسیار زیادی میگیرن و حمله میکنن به سمت تورانیان و اونها رو تو همون جنگ یک روزه شکست میدن. در نتیجه تورانیا عقب نشینی میکنن، اول به سمت دامغان میرن و بعد به جیهون و بعدش هم کلا برمیگردن پیش پشنگ پادشاه تورانیان. اینجا افراسیاب شکست خورده و خجالت زده پیش پدرش میره و به پشنگ میگه این جنگ و این شکست از اول تا آخرش تقصیر تو بود. ما که صلح کرده بودیم و داشتیم زندگیمونو میکردیم. تو به ما اطلاعات غلط دادی و گفتی برید اینا شاه ندارن، شاهشون مرده، پهلوان اولشون هم که زال هست اعلام بازنشستگی کرده، برید تارومار کنید. این ایرانی‌ها اینجوریان که یکیشون که از بین میره یا بازنشست میشه یا میمیره، سریع یکی بهتر میاد جاشو میگیره. تو گفتی اینا پادشاه ندارن، ما رفتیم دیدیم کیقوباد شده پادشاه، یک پادشاهی بسیار بهتر از زو. گفتی زال خودشو بازنشست کرده، یک پسر نوجوانی داره به اسم رستم. من یک چیزی میگم تو یک چیزی میشنوی. این اومد و با گرزش تمام لشکر رو شکافت و به سمت من اومد. وقتی نزدیک من رسید گرزشو غلاف کرد و با دست کمربند منو گرفت، منو مثل یک پشه از روی اسب بلند کرد و همراه خودش برد و من شانس آوردم اینجا که کمربندم پاره شد و من افتادم زمین، وگرنه منو اسیر کرده بود، چه بسا منو کشته بود. این رستمی که من دیدم اصلا فیل و اژدها بود.